موشک ضد تانک AGM-114 هلفایر. سلام دوستان، من اسقرم، با یه فیلم آموزشی دیگه در خدمت شما هستیم. لطفا قبل از هر چیزی کانال رو سابسکرایب کنید و تا انتها همراه ما باشید. ساخت موشک ضد تانک هواپرتاب جدید در سال 1975 طی مطالعاتی در مورد ویژگی‌های موشک ضد تانک آینده آغاز شد. ویژگی‌هایی که شامل برد بلند و سرعت صوت برای افزایش نیروی پتانسیل و همچنین توان تعقیب خودکار هدف بود که بر اساس تجارب استفاده از تاو به دست آمده بود. در نهایت با مشخص شدن ویژگی‌های موشک جدید، کار بر روی موشک به شرکت راکول داده شد. در همان زمان شرکت مارتین کار روی یک جستجوگر جدید هدایت لیزری را آغاز کرده بود که باعث شد تا ساخت بدن و پیشانه توسط شرکت راکول و سامانه هدایت توسط مارتین انجام شود. موشک در سال 1978 مورد تست بر روی بالگرد AH-1 کوبرا و UH-1 هیوی قرار گرفت و از سال 1979 بر روی آپاچی تست شد تا اینکه سرانجام در سال 1985 رسما وارد خدمت شد. سلاح ضد تانک جدید موشک ضد تانک AGM-114 هلفایر نام گرفت. هلفایر موشکی است با طول 1.6 متر و وزن 45 کیلوگرم. دارای 4 بالچه کوچک تعادل در جلو و 4 بالچه با بخش متحرک برای هدایت در عقب است. دارای سامانه هدایت لیزری است که با دنبال کردن لیزر منعکس شده از هدف که توسط سامانه نشانه‌گذار لیزری بالگرد به هدف تابیده شده راه خود را پیدا می‌کند. موشک دارای باتری داخلی برای روشن نگه داشتن سامانه هدایت موشک تا 25 ثانیه است و دارای یک فیوز الکترونیکی است. از یک موتور سوخت جامد راکتی TX-657 بهره می‌برد که موشک را به سرعت 1.3 ماخ می‌رساند. می‌تواند انواع اهداف ثابت و متحرک را مورد هدف قرار دهد، حتی اهدافی با سرعت بیش از 100 کیلومتر در ساعت، و می‌شود آن را حتی بر ضد بالگردهای در حال پرواز استفاده کرد. این موشک برای بالگرد آینده نیروی زمینی آمریکا در دهه 1970 توسعه پیدا کرد، یعنی بالگرد آپاچی، ولی بعدها بر روی سوپر کوبراهای تفنگداران نیروی دریایی آمریکا و چندین بالگرد و هواپیمای دیگر نیز نصب شد. موشک توسط امواج لیزر هدایت می شود. بعد از شلیک اوج گرفته و در نزدیکی هدف بر روی سر آن شیرجه می رود. از این رو در اکثر موارد بخش های بالای برجک برخورد می کند. روش معمول شلیک هلفایر قفل بر روی هدف و شلیک موشک به طرف آن است، ولی روش های دیگری نیز قابل استفاده است. مثلا می توان موشک را به طرف منطقه هدف بدون قفل شلیک کرد و بعد از آن هدف را در آخرین لحظه با لیزر نشانه گیری کرد. این روش از آنجا مهم است که تانک خودروهای زرهی که دارای سامانی هشدار دهنده لیزر می باشند، تا زمانی که لیزر روی آنها قرار نگیرد هشدار را اعلام نمی کنند. از این رو قرار دادن لیزر در آخرین لحظات باعث تأخیر در هشدار و فرصت کم هدف برای واکنش می شود. همچنین این روش کمک می کند تا بالگرد موشک را شلیک کرده پشت موانع طبیعی مخفی شود و در آخرین لحظه بیرون آمده و هدف را با لیزر روشن کند. از دیگر روش های شلیک هلفایر می توان به قفل لیزر توسط یک بالگرد و یا یک نشانه‌گذار لیزری زمینی دیگر اشاره کرد. می توان هدف را با کمک یک سامانه نشانه‌گذار لیزر جدا از بالگرد، مثلا یک سامانه نصب شده روی خودروی زمینی و یا یک بالگرد دیگر روشن کرد و موشک را از بالگردی دیگر شلیک کرد. اولین نمونه عملیاتی این موشک AGM-114A بود که در سال 1985 وارد خدمت شد. این نمونه که بیش از 31,000 تیر از آن ساخته شد، نسخه هدایت لیزری با برد 8,000 متر و یک کلاهک خرج گود 9 کیلوگرمی بود. گفته شده توان نفوذ در 1000 میلیمتر زره را دارد. دومین نمونه این موشک AGM-114B است که برای نیروی دریایی و سپاه تفنگداران دریایی آمریکا برای شلیک از بالگرد سی‌هاک توسعه یافت. تفاوت چندانی با مدل قبلی ندارد، ولی دارای گیرنده تقویت شده لیزری بود. نسخه سی در واقع همون نسخه بی بود، ولی برای نیروی زمینی. نسخه اف که در واقع یک نسخه با کلاهک دو مرحله‌ای بود، برای مقابله با تانک‌های شوروی که داروی زره واکنش دهنده بودند در اواخر دهه 1980 توسعه یافت.
این نمونه با داشتن یک کلاهک انفجاری در بخش جلوی موشک با ذره واکنش دهنده برخورد کرده و بعد از انفجار آن کلاهک خرجگود به تانک برخورد و آن را نابود می‌کند. گفته شده در این نمونه قدرت نفوذ به 1400 میلیمتر افزایش یافته است. AGM 114 کاک لقب هلفایر 2 را به دنبال خود یدک می‌کشید. دارای یک جستجوگر قوی‌تر با توان دریافت امواج لیزر ضعیف‌تر است. همچنین دارای یک سامانی پرواز برنامه ریزی است که این امکان را به آن می‌دهد که در ارتفاع کم به هدف یورش ببرد که در صورت شکسته شدن قفل لیزر مثلا بر اثر پرده دود ایجاد شده توسط نارنجک‌اندازهای دودزا دوباره دست به جستجوی هدف بزند. این نسخه در سال 1993 وارد خدمت شد. AGM 114L ملقب به لانگ بو هلفایر نسخه هدایت میلی موجی هلفایر است که دارای یک رادار در دماغه خود است و میتوان آن را قفل شده و یا نشده به سمت هدف شلیک کرد. خود موشک با رادار خود دست به اسکن هدف میزند و در صورت تایید هدف به سوی آن چیرجه میرود. موشک هلفایر در این نسخه با رادار خود سطح زمین را اسکن کرده و اسکن را با الگوهای موجود در حافظه خود مطابقت میدهد. اگر این تصاویر رادار مانند تانک، نفربر، توپ، خانه و یا قایق‌های مسلح و غیره باشد به آنها یورش می‌برند. این نمونه را می‌توان در آب و هوایی بد به خوبی شلیک کرد و توان شلیک کن فراموش کن دارد. تا پیش از این شلیک موشک هلفایر با هدایت لیزری در آب و هوایی بد با دردسر زیادی همراه بود. AGM 114N هلفایر 2 نسخه‌ای با کلاهک مشابه کلاهک ترموباریک به جای کلاهک خرجگود است. این نمونه که در سال 2002 ساخته شد برای نابودی ساختمان‌ها به کار می‌رود. در این نمونه مقدار زیادی مواد آدیدا در درون کلاهک قرار دارد که با انفجار اولیه این ماده در سطح محیط پخش شده و بعد از آن به آتش کشیده می‌شود. این کلاهک به دلیل مکیدن هوا برای آتش زدن مواد گرد مانند پخش شده دارای قدرت تخریب بالایی است، از جمله اینکه در فضای بسته منفجر شود. این نمونه برای مقابله با طالبان از سال 2005 به صورت گسترده در افغانستان به کار رفت. این نسخه با دو سیستم هدایت رادار میلی موجی البته با آنتن برای دریافت فرامین هدایت رادار بالگرد و سیستم هدایت لیزری تولید شده. AGM 114 M هلفایر 2 مشابه نسخه AGM کا است ولی به جای کلاهک خرجگود دارای کلاهک انفجاری قوی برای انفجار خودروها به کار می رود. AGM 114 R هلفایر 2 بر اساس AGM 114 کا ساخته شده ولی با کلاهک انفجار ترکش شونده. AGM 114 R9X این موشک نسخه از موشک ضد تانک هلفایر است که فاقد کلاهک جنگی بوده و 45 کیلوگرم مواد متراکم پر انرژی برای افزایش قدرت انرژی جنبشی این موشک استفاده شده است. این سلاح دارای 4 بالچه بزرگ برای بهبود قابلیت پرواز در برد به دلیل افزایش وزن آن است. دلیل عدم استفاده از مواد انفجار کاهش خسارت جانبی است، زیرا این سلاح برای ترور انسانی ساخته شده و ممکن است در مناطق شهری استفاده شود. از سال 2018 در چند مورد ترور نیروهای القاعده و داعش از آن استفاده شده و از قرار اسرائیل در ترور برخی از فرماندهان حماس در درگیری‌های سال 2021 نیز از آن استفاده کرده است. اولین حضور عملیاتی هلفایر در نبرد پاناما در اواخر دهه 1980 بود، ولی اولین حضور جدی آن در نبرد سال 1991 خلیج فارس بر ضد ارتش عراق بود. در این نبرد 277 آپاچی موفق به نابودی 2000 تانک، نفربر و خودروی عراقی شدند و دست کم 500 تانک و نفربر قربانی هلفایر شد. در جنگ سال 1991 سوپر کوبرا هنوز توان حمله هلفایر را نداشت و متکی به تاو بود. بعد از آن هلفایر در تمامی نبردهای ارتش آمریکا حضور داشت. هلفایر به غیر از آپاچی و لانگ و آپاچی از بالگرد سوپر کوبرا و ویپر، بلک هاک او اچ 58 دی، تایگر، کی 330، ای 129، پهپادهای ام کیو 1 و ام کیو 9 و چندین هواگرد دیگر نیز شلیک می شود. ارتش آمریکا برنامه جایگزینی موشک هلفایر را با موشک AGM 179 جاگم دارد. مشخصات موشک هلفایر: طول 1.6 متر، قطر 173 میلیمتر، وزن 45 تا 49 کیلوگرم بسته به نوع موشک، وزن کلاهک 9 کیلوگرم،
برد بسته به نوع حرکت به سمت هدف از 7500 تا 11500 متر. سرعت 1.3 ماخ. نوع هدایت لیزری در نسخه لانگ بو هلفایر میلی موجی. خیلی ممنونم که تا انتها همراه من بودید. امیدوارم از دیدن این فیلم آموزشی لذت برده باشید.